خوشحالم فهم میکنن رفتم من میگن زنداره. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ ما دوباره برگشتیم با یه ویدیو آموزنده دیگه. اگه دوست داری این سس کچاپ خفن رو توی خونتون بدون تجهیزات درست کنی، پس تا آخر ویدیو همراه ما باش و خیلی خوشحال میشم برای حمایت از ما چنلمون رو سابسکرایب کنی، این ویدیو رو لایک کنی و نظرتو توی کامنت ها بگی. بریم سر وقت مواد لازم. 2 قاشق غذاخوری روغن، 3 قاشق رب، 2 قاشق چایخوری سرکه، 3 قاشق چایخوری لیمو، 3 قاشق غذاخوری شکر، فلفل به مقدار لازم و نمک به مقدار لازم. اول از همه میریم روغن رو داخل شیء مورد نظرمون میریزیم واسه اینکه تفتش بدیم. مقداری شکر که لازم هست رو میریزیم. نمکمون رو اضافه میکنیم. فلفل حالا بسته به نیازمون میریزیم. حالا چقدر نیاز دارید که تند بشه، که معمولا تندش میکنه. آب لیمو رو میریزیم که پیشنهاد میکنم آب لیمو رو زیاد نریزیم، چون که مزه رب رو میگیره از سس. یه مقدار خیلی کم هم بهش سرکه سیب اضافه میکنیم. و میرسیم به جای خوشمزه داستان، رب گوجه فرنگی. خب برای اینکه این رب رو اضافه کنیم، اول قاشق رو ور میداریم و تقریبا 3-4 قاشق بهش رب اضافه میکنیم. همینجا یه مقدار همش میزنیم تا رخ کار رو بگیره. بعدش میذاریم روی کوفر یا گازمون، یکم تفتش میدیم، دوباره همش میزنیم و بعدش میذاریم که قلقل کنه. خب اینجا میبینیم که ربمون یه مقدار شل شده و قیافه سس به خودش گرفته. برای اینکه اینطوری بشه بهش یه مقدار آب و آب لیمو اضافه میکنیم تا از حالت سفتی ربمون در بیاد و یکم همش میزنیم. بعد اینکه همش زدیم میذاریم تا قشنگ شل بشه و یه مقداری قلقل کنه. اینطوری تا جایی که قشنگ تیکه‌های رب بیاد بالا و یه مقدار حالت قلقل به خودش بگیره. خب این سس ما آماده شد، میتونیم بذاریم داخل یخچال. بعد اینکه سرد شد میتونیم ازش استفاده کنیم و نوش جانش کنیم. خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. لایک و کامنت و ساب یادتون نره. تا یه ویدیوی دیگه، پیس اوت.